کی بلبلی شوریده نغمه پرداز است. عروسی لال سراپا کرشمه و ناز است ای داده فریاده. نوازی پرده غیب است ای مقام شناس. نه از گلوی غزل خوان نه از رگی ساز است. کسی که زخم رساند به طوری سازی حیات. زمن بگیر که آن بنده محرمی روز است مراز پردگیانی جهان خبر دادند ولی زبان نکشایم که چرخ کج باز است. سخن درشت مگو در طریق یاری کوش. سخن که صحبتی من و تو در جهان خدا ساز است.
که هرچی هست چرگی روان به پرواز است. تنم گل زی خیابانی جنتی کشمیر، دل از حریم حجاز و نوازش شیراز است. فریاد